پهلوی شاه میهن شعار من است، به گیتی همین افتخار من است. زبان تا که در اختیار من است، همه نام ایران شعار من خداوند متعال را شکرگزارم به من امکان داده است در مقام شاهنشاه ایران خدمتی را که در قدرت و توانایی من است نسبت به کشور و ملت خودم انجام دهم و درگاه اهلیتش مطلب دارم مرا در آینده نیز مانند گذشته در ادامه این خدمت موفق بدارد و ارشاد فرماید تنها هدف زندگی من ارتقاء روزافزون کشور و ملت ایران است و آرزویی به جز این ندارم که استقلال و حاکمیت این مملکت را حفظ کنم و ملت ایران را به پای مترقی‌ترین و سعادتمندترین جوامع جهان برسانم و عظمت دیرینه این سرزمین و افتخارات تاریخی آن را تجدید کنم و در این راه در آینده نیز مانند گذشته حتی از دست جان دریغ نخواهم داشت. در این هنگام به تاج سلطنت کهنسال‌ترین شاهنشاهی جهان را در سر دارم. آیا مهران
در تاریخ شهبانوی ایران نیز تاج بر سر نهاده است، خود را بیشتر از همیشه در کنار ملت عزیز شرافتمند و میهن پرست خویش احساس می‌کنم و آرزو دارم که همواره لطف و عنایت کامل الهی شامل حال این ملک و ملت باشد. برای من این احساس مایه خوشبختی و مباهات است که امروزه من و ملتم با پیوند قلبی ناگسستنی به یکدیگر پیوسته ایم و دست در دست هم در راهی که متضمن عظمت و ترقی و سعادت ایران است پیش می‌رویم، به روان پاک همه آنهایی که در طول هزاران سال با فداکاری و جانبازی خود استقلال و حاکمیت شاهنشاهی ایران را حفظ کردند و این ودیعه گرانبها را به دست ما سپردند، درود می‌فرستم و از درگاه قادر متعال مسئلت دارم همه ما را توفیق عنایت فرماید که به نوبه خود کشوری سربلندتر و ملتی مترقی‌تر و جامعه‌ای سعادتمندتر به دست آیندگان خویش بسپاریم و ولیعهد مرا نیز در مسئولیت خطیری که به عهده او نهاده شده است همواره یاری فرماید. گر وارث طبیعی یک رژیم سلطنتی باید برای این کار تربیت بشود، ذهنش آماده بشود، مطالبی که باید بداند یاد بگیرد، انضباطی که باید پیدا بکند. ولی این را هم من میگویم که اون وارث به اصطلاح قانونی و روحانی پادشاه است، ولی شما 30 میلیون جمعیت فعلی این مملکت و یا چند میلیون بعدی همتون وارث سیاسی پادشاه مملکت هستید.